کسی که استاد آقای خامنه ای بود آقای منتظری بود. آقای منتظری گفت که ایشان اهلیت مرجعیت ندارد. اون استادش بود، خود استادش شهادت داد. و اون کسی را که شما امام میگویید یعنی آقای خمینی، نامه ایشان موجوده که خود آقای خمینی با آقای خامنه ای در مسئله ولایت فقیه گفت که شما بدیهیات اسلام را نمیفهمید. گفت این از بدیهیات اسلام و شما این بدیهیاتش هم حتی نمیفهمید. اون زمانی که آقای خامنه ای رئیس جمهور بود، خود آقای خامنه ای در زمان ریاست جمهوری خود، در زمان یعنی بعد از انقلاب، شهادتش موجوده که میگفت من مقلد آقای منتظری هستم. زمان ریاست جمهوری خود میگفت من مقلد آقای خامنه ای هستم، خمینی هستم. همون زمان هم اعتراف کرد که من مقلد آقای منتظری هستم. اعتراف خودش موجوده. حالا انشالله دلیلش در آینده من آماده کنم براتون نشان میدم. اون بله اون دو نفر که مرجع تقلیدش بودن خود را شهادت دادن که آدم نافهم